سلام جناب، وقتتون بخیر. یه زحمتی براتون داشتم. یه بسته داشتم میخواستم زحمت ارسال بارش رو بکشید. خواهش میکنم داش، بسته‌تون رو کجا میخوایم بفرستین؟ انگلیس. یه کارخونه تو انگلیس هست، میخوام برای اونا بفرستم. اوکی چشم، انجام میشه. 3 روزه هم میرسه به مقصدتون. فقط بسته‌تون کدوم یکیه؟ اینهاش، این کارتون قهوه‌ایه، همین کارتون یخچاله. چه بزرگم ها، ماشاءالله. تو چیه، یخچاله؟ دقیق قربان. یه حدوداً 20 سال پیش ما یه محصولی از انگلیس گرفتیم، جدیدن یکم خراب کار میکنه، یعنی دیگه مثل قبلش کار نمیکنه. آب روغن قاطی کرده، اگزوزش دود میکنه، چرخ دنده‌اش نمیچرخه، خلاصه کلی مشکل پیدا کرده. زنگ زدیم کارخونه‌اش تو انگلیسه، گفت که خوشبختانه هنوز گارانتی داره. البته خدمات پس از فروش نداشته، اما خوبیش اینه که گارانتی تعمیرات داره. دیگه گذاشتیمش تو این کارتون یخچال و آوردیم خدمت شما. اوکی داش، گرفتم. فقط ببخشید جسارتا فکر کنم خاموشش نکردین، چون کارتونه داره تکون میخوره. نه چیزی نیست، عادیه. بعضی وقتا تکون هم میخوره، گاهی اوقات روزه هم میخونه. روزه میخونه؟ کی؟ کارتون یخچاله؟ نه اونی که تو کارتون یخچاله دیگه. جون داش، این شوخیا با من نکن. سیبیلا کلفتمو نبین، من خیلی ترسوام. اون چیه که تو کارتون روزه هم میخونه؟ چیزی نیست، نترسین جناب. یه آخونده، یه چند وقت خراب شده، میخوایم بفرستیم نمایندگیش تو انگلیس، یه دستی به سر و روش بکشه.